فروپاشی امپراتوری عثمانی یکی از مهمترین تحولات قرن 20 بود که نتیجه شد همین خاورمیانه پر از آشوب امروز. با شکست عثمانی در جنگ جهانی اول و امضای پیمان سور تو سال 1920 این امپراتوری عملاً فرو پاشید و سرزمین‌های وسیع اون بین قدرت‌های پیروز به ویژه بریتانیا و فرانسه تقسیم شد. این تقسیم بندی نه تنها به استقلال واقعی ملت‌های منطقه منجر نشد، بلکه بذر تنش‌های قومی و مذهبی زیادی رو کاشت. یکی از بازیگران مهم این دوره کسی نبود جز وودرو ویلسون، رئیس جمهور ایالات متحده. ایالات متحده تا سال 1917 عملاً وارد جنگ جهانی اول نشد. حتی وقتی هم که وارد شد، خیلی مستقیم به آلمان و اتریش مجارستان اعلام جنگ نکرد و در این موضوع بسیار با احتیاط رفتار میکرد. جنگ از سال 1914 کلید خورده بود و در حساس‌ترین لحظات خودش قرار داشت. بنابراین ورود امریکا به صحنه رقابت بسیار تاثیرگذار بود. اثرش هم خیلی زود با پیروزی جبهه متفقین بعد از ورود آمریکا مشخص شد. اما جدای از جنگ، امریکا عملاً وارد سیاست‌ها و اتفاقات خاورمیانه هم شد که تا مدت‌ها بعد جنگ جهانی اول هم ادامه داشت. سه موضوع اصلی وجود داشت که نگاه آمریکا رو به خاورمیانه جلب کرد: مسئله ارامنه، مسئله صهیونیسم و مسئله امپریالیسم اروپا. مسئله ارامنه سالها پیش از جنگ جهانی اول شروع شده بود. ارمنی‌ها که مردم مسیحی بودند، در سرزمین باستانی زندگی می‌کردند که به مرور زمان تحت تصرف امپراتوری عثمانی و روسیه قرار گرفته بود. تا سال 1914 حدود 2 میلیون ارمنی در نواحی شرقی عثمانی زندگی می‌کردند. بخش عمده‌ای از کشتار ارامنه در دوران جنگ ناشی از تقابل عثمانی و روسیه بود. در جریان این درگیری‌ها ترک‌ها به قفقاز حمله کردند، اما بعد از شکست در برابر ارتش روسیه، نیروهای روس به کمک ارامنه تونستند به مرزهای شرقی عثمانی نفوذ کنند و مناطقی رو اشغال کنند. این مسئله باعث شد که دولت عثمانی سیاست سرکوب شدیدی رو علیه ارامنه به اجرا بذاره که شامل اعدام‌ها و تبعیدهای گسترده بود. آمار و ارقام مربوط به این نسل‌کشی توسط دولت عثمانی محرمانه نگه داشته شد، اما تخمین زده میشه که حدود 1 میلیون ارمنی جان خودشون رو از دست داده باشند. در طول جنگ جهانی اول گزارش‌هایی درباره این کشتارها به ایالات متحده رسید و دیپلمات‌های آمریکایی، به ویژه سفیر آمریکا در استانبول، این وقایع رو به واشنگتن گزارش کردند. این اتفاقات موجب جلب توجه جهانی و واکنش‌های بشردوستانه شد. سازمان‌هایی برای کمک به بازماندگان تشکیل شد و کمک‌های مالی به ارمنی‌ها ارسال شد. اگرچه ایالات متحده مستقیما درگیری نظامی با عثمانی نداشت، اما فشارهای دیپلماتیکی علیه این دولت اعمال کرد. این حوادث نگاه ضد عثمانی و تا حدی ضد اسلامی رو در برخی محافل آمریکایی تقویت کرد و به نگرش سیاستگزاران آمریکایی نسبت به امپراتوری عثمانی تأثیر گذاشت. مسئله دیگه ظهور جنبش صهیونیسم بود. از اواخر قرن 19 یهودیان اروپا که رویای ایجاد یک وطن ملی رو در سر داشتند، به تدریج در سرزمین فلسطین مستقر شدند. در حالی که برخی از صهیونیست‌ها پیشنهاد تأسیس یک کشور یهودی در اوگاندا رو بررسی می‌کردند، اکثریت اونها معتقد بودند که وطن یهودی‌ها باید در فلسطین، سرزمینی که اون رو مرتبط با پادشاهی‌های باستانی اسرائیل می‌دونستند، ایجاد بشه. بنابراین از اواخر قرن 19 یهودی‌های اروپایی برای خرید زمین و ساخت جامعه یهودی شروع به مهاجرت به فلسطین کردند. طبیعتاً این جریانات با مخالفت شدید فلسطینی‌ها همراه بود. اونها به دولت عثمانی معترض شدند، اما عثمانی توجه چندانی به این جریان نکرد، به خصوص که از یک طرف مشغول ارامنه و از طرف دیگه درگیر جنگ جهانی بود. ورود عثمانی به جنگ شرایط سیاسی رو هم برای عرب و هم برای یهودی‌ها بازتر کرد. اینجا دقیقاً جایی بود که بریتانیا وارد عمل شد و برای شکست عثمانی با حسین شریف والی مکه متحد شد تا قیام عرب علیه عثمانی رو رهبری کنه. در عوض بریتانیا هم قول حمایت از ایجاد یک کشور مستقل عربی رو داد. حسین شریف این معامله رو پذیرفت و تو سال 1916 شورش عرب علیه امپراتوری عثمانی رو به راه انداخت. این قیام‌ها و شورش‌ها کار بریتانیا رو در جنگ مقابل عثمانی راحت‌تر کرد. بعد از جنگ بین عرب و انگلیسی‌ها سر عهد و پیمانی که بسته بودن اختلافاتی ایجاد شد. حسین شریف اصرار داشت که فلسطین باید در دولت عربی قرار بگیره، ولی بریتانیا مخالف این ادعا کرد. دلیلش هم واضح بود. بریتانیا از طرف دیگه تعهد جداگانه‌ای به جنبش صهیونیسم داده بود. در سال 1917 یکی از رهبران صهیونیسم به اسم وایزمن با بریتانیا لابی کرده بود تا یک بیانیه عمومی در حمایت از صهیونیسم بدن. بریتانیا هم با این داستان موافقت کرده بود
چرا که داشتن یک متحد و یک دولت دوست در خاورمیانه بعد از جنگ میتونست بسیار ارزشمند باشه. بر این اساس در نوامبر 1917 وزیر خارجه بریتانیا آرتور بالفور با صدور بیانیه‌ای علنی اعلام کرد که دولت بریتانیا از تشکیل یک دولت یهودی در فلسطین حمایت میکنه. چند ماه قبل، درست زمانی که وایزمن مشغول به توافق رسیدن با بریتانیا بر سر این بیانیه بود، امریکا هم وارد جنگ جهانی شده بود. حالا که ایالات متحده وارد میدان شده بود، وایزمن از فرصت استفاده کرد و خواهان حمایت ویلسون و آمریکا از صهیونیسم شد. وایزمن به کمک لوئیس براندیس به عنوان دوست و مشاور ویلسون موفق به جلب رأی ویلسون در این موضوع شد. پس ویلسون رئیس جمهوری ایالات متحده هم حمایت خودش را از بیانیه بالفور اعلام کرد. بعد از اعلام حمایت ایالات متحده از بیانیه بالفور، اوضاع در خاورمیانه پیچیده‌تر شد. فلسطینی‌ها و عرب منطقه که انتظار داشتن بعد از فروپاشی امپراتوری عثمانی استقلال پیدا کنن، خودشون رو در برابر موج تازه‌ای از مهاجرت یهودیان به فلسطین دیدن. اما این تنها یکی از پیامدهای ورود امریکا به سیاست‌های خاورمیانه بود. سیاست‌های امپریالیستی اروپا و رقابت قدرت‌های بزرگ هم نقش اساسی در آینده منطقه داشتند. با پایان جنگ جهانی اول و فروپاشی امپراتوری عثمانی، در حالی که بریتانیا و فرانسه مشغول تقسیم غنایم جنگ بودند، امریکا به عنوان قدرتی نوظهور تلاش می‌کرد نفوذ خودش رو در جهان بیشتر کنه. ویلسون با ارائه اصول 14 گانه خودش به حق تعیین سرنوشت ملت‌ها تاکید کرد، اما در عمل این اصول در خاورمیانه چندان اجرایی نشد. پیمان سایس-پیکو که به صورت مخفیانه بین بریتانیا و فرانسه منعقد شده بود، منطقه را به حوزه‌های نفوذ این دو قدرت تقسیم کرد. زمانی که مفاد این پیمان فاش شد، خشم گسترده‌ای در بین رهبران عرب به وجود اومد. اونها احساس کردند که بهشون خیانت شده. با پایان جنگ، جامعه ملل به عنوان نهادی برای حفظ صلح جهانی تأسیس شد و یکی از نخستین تصمیمات اون اعطای قیومیت سرزمین‌های امپراتوری عثمانی سابق به قدرت‌های اروپایی بود. بریتانیا قیومیت فلسطین، عراق و اردن رو به عهده گرفت، در حالی که سوریه و لبنان تحت کنترل فرانسه در اومدن. این قیومیت‌ها در واقع پوششی برای استعمار اروپایی در منطقه بودند. امریکا از توافقنامه سایس-پیکو که بین بریتانیا و فرانسه برای تقسیم سرزمین‌های عثمانی بسته شده بود حمایت نکرد. علاوه بر اون، هیئت آمریکایی تو سال 1919 به خاورمیانه اعزام شد تا نظرات مردم منطقه رو درباره حکومت آیندهشون بررسی کنه. این کمیسیون نشون داد که بسیاری از مردم منطقه خواهان استقلال بودند و اصلا تمایلی به قیومیت یک کشور اروپایی به سرزمینشون نداشتند، اما توصیه‌های اونها مورد توجه قدرت‌های استعماری قرار نگرفت. در مجموع، فروپاشی امپراتوری عثمانی زمین ساز تنش‌های بلند مدتی شد که حتی تا امروز نیز ادامه داره. ورود ایالات متحده به سیاست‌های خاورمیانه در کنار رقابت‌های استعماری اروپا، ساختار جدیدی رو در منطقه شکل داد که نتیجه اون دهه‌ها ناآرامی، درگیری‌های قومی و مذهبی و تحولات ژئوپلیتیک گسترده بود. سیاست‌های این دوران پایه‌های نظم جدیدی رو در خاورمیانه بنا کرد که هنوز هم پیامدهای اون در بحران‌های امروز منطقه دیده میشه. در دهه‌های بعد نفوذ آمریکا در خاورمیانه افزایش پیدا کرد. از یک سو مسئله یهودیان و فلسطین به یکی از محورهای اصلی سیاست‌های واشنگتن تبدیل شد و از سوی دیگر رقابت ژئوپلیتیک و ظهور نفت به عنوان یک منبع استراتژیک نقش این منطقه رو در معادلات جهانی پررنگ‌تر کرد. تو دهه‌های بعد، به خصوص بعد از جنگ جهانی دوم، امریکا به تدریج جایگزین بریتانیا و فرانسه به عنوان بازیگر اصلی در منطقه شد. نتیجه این که در دعوای قدرت کشورهای اروپایی صدها هزار نفر جان خودشون را از دست دادن و هنوز همین داستان ادامه داره. توی این ویدیو سعی کردیم نگاهی داشته باشیم به اولین تحرکات سیاسی ایالات متحده در خاورمیانه و نتایجی که در پی داشت. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. من مهدی زینعلی و اینجا سوی شهر.